careful now. نه افسانه نه هیولا، اینجا ترس انسانیه. 3 فیلم ترسناک اسلشری که مرزهای این ژانر رو جابجا کرده. بعد از دیدن این فیلم‌ها دیگه هرگز تو دل طبیعت رفتن برات مثل سابق نمیشه. خوش اومدید مووی دیلر. این بار با 3 تا فیلم ترسناک اسلشر اومدم سراغتون. فیلمایی که خیلی خیلی دست کم گرفته شدن، شاید اصلا نادیده گرفته شدن تو دل همین طبیعت، ولی نه به دست یه قاتل جانی یا جن و روح و اینجور اتفاقا، به دست خود انسان. بله، خود انسان. ترسناک ترین چیزی که میتونید ببینید. پس برو بریم. فیلم اول I Spit on Your Grave، روی قبر تف میکنم. بازسازی فیلم 1978، این بار تو سال 2010 به کارگردانی استیون مونرو و با بازی سارا باتلر. فیلم داستان نویسنده جوونه که برای تمرکز روی نوشتن کتابش به یک کلبه دورافتاده تو دل جنگل میره، اما اون چیزی که قرار بود به یه سفر آرامش بخش براش تبدیل بشه یه کابوس وحشیانه و دیوانه‌وار میشه. چند مرد محلی بهش حمله میکنن و اون رو به شکلی فجیع مورد آزار قرار میدن، اما جنیفر زنده میمونه و حالا وقت انتقام. این فیلم بازسازی فیلم جنجالی 1978. توی همون سالا هم کلی جنجال به پا کرد، کلی سر و صدا کرد، به خاطر موضوعش، به خاطر اون بی‌پروا بودن و وحشی بودنش، به خاطر اینکه انقدر اوریان اون صحنه ها رو نشون داده بود. ولی این بار تو سال 2010 این کارو 10 برابر قوی تر انجام داده. این فیلم به خاطر پرداختن بی‌پرده به موضوعات حساسی مثل تجاوز و انتقام کلی بحث انگیز بوده. به جای تمرکز روی ترس‌های کلاسیک، فیلم ما رو با وحشتی انسانی مواجه میکنه. جنیفر هیل توی این فیلم نقشه قربانی رو بازی نمیکنه، نقشه انسانی رو بازی میکنه که از یه قربانی به یه هیرو، به یه قهرمان تبدیل میشه. ما توی فیلم همزمان دلمون براش میسوزه، باهاش احساس همدردی میکنیم و یه جورایی هم پشتشیم. یه مسئله جالب بهتون بگم، راجر ایبرت از منتقدین خیلی خیلی معروف همه این سالها که الان فوت شده، این فیلمو، یعنی در اصل فیلم 1978 رو به عنوان یکی از نفرت انگیزترین فیلم‌های تاریخ سینما معرفی کرده. مثل همیشه اینجور فیلم‌ها هم طرفدار دارن و هم منتقد دارن، به خاطر اون خشونت بی‌پرده‌شون، به خاطر اون سرراست بودنشون، به خاطر اینکه شاید خیلی وقتا اینجور صحنه‌ها رو ما دوست نداریم ببینیم. و مهمتر از همه، این ترس از هیولاها نمیاد، از انسان میاد. Now it's my turn. فیلم دوم گرین روم، محصول 2015. فیلم داستان یک گروه پانک راکه که برای اجرای موسیقی به باشگاه دورافتاده میرن. اولش همه چیز عادیه تا وقتی که یکیشون توی پشت صحنه شاهد قتل میشه. فیلم به کارگردانی جرمی سالنیره. این کارگردان یه فیلم خیلی خیلی خوب دیگه هم داره که واقعا اونم قدر ندیده است، به نام بلو راین. حتما اون فیلم رو بهتون پیشنهاد میکنم. توی این فیلم یه آنتون یلچین داریم، خدا بیامرز، که به صورت کاملا اتفاقی و واقعا چی بگم از دستش دادیم. و همچنین یه پاتریک استیوارت فوق‌العاده، یکی از ترسناکترین چهرهایی که میتونستی از این بازیگر ببینی توی این فیلم. وقتی داستان شروع میشه شما فکر میکنید که یه گروه پانک راک دارید میبینید که توی یه سالونی میرن، برنامه اجرا میکنن، بعد داره همه چی خوب پیش میره. ولی بعد از چند دقیقه همه چی یه جوری عوض میشه. همه شخصیت‌ها، همه اعضای اون کلاب، همه کسایی که توی اون بار هستن یه انسان دیگه‌ای میشن، یه جور دیگه‌ای میشن، به طرز عجیب غریبی ترسناک میشن. و رهبرشون پاتریک استیوارت، کسی که فکر نمی‌کنی اینقدر خشونت داشته باشه. صحنه‌های خشن فیلم عجیب غریب تو رو تحت تاثیر قرار میده. چرا؟ نه اینکه زیاد باشن، به اندازن، به جا هستن، درست استفاده میشن و دقیقا همون جاهایی که باید باشن کاری میکنن که
شوک به تو وارد بشه. راجع به داستان فیلم هیچ چیز بیشتری بهت نمیگم. همینقدر بگم که همه عوامل، همه بازیگرا تو بالاترین سطح خودشون هستن. وقتی بهتون میگم بالاترین سطح، راجع به یه فیلم اکشن یکم ترسناک اسلشر دارم صحبت میکنم و ترس توی این جور فیلم ها از انسان میاد. وقتی راجع به انسان صحبت میکنیم، وقتی راجع به آدمای معمولی حرف میزنیم، همین آدمای معمولی که تو کوچه خیابون از کنارمون رد میشن، شاید پیش خودمون بگیم هیچ موقع این کارا از این جور آدما بر نمیاد و دقیقاً همین برعکسه. این کارا ازشون برمیاد. So don't. این تصویر پشت سر من همه چی رویاییه، همه چی به بهترین شکل خودشه، اصلا خود بهشته. یه فیلم بهتون معرفی میکنم به نام ایدن لیک، یه جورایی دریاچه بهشتی، محصول 2008 که همین بهشت رو براتون جهنم میکنه. کارگردانی جیمز واتکینز و بازی مایکل فاسبندر، کلی ریلی و همچنین جک اوکانر در نوجوانی. یه زن و شوهر برای تعطیلات به کنار یه دریاچه میرن، دقیقا مثل همین دریاچه‌ای که پشت سر منه. چند تا نوجوان میبیننشون، شروع میکنن به آزار دادنشون، آزارشون میدن و آزارشون میدن. دوباره داستان کوتاه بدون اسپویل، ولی چنان ترس، چنان انزجار و چنان فشار عصبی به شما وارد میکنن که مطمئنم بعد از دیدنش تا ماه‌ها و سال‌ها از ذهنتون خارج نمیشه. به دور از اینکه هر گونه نقدی رو بخونید، هر گونه نمره و کلاً نظری رو بدونید، مستقیم برید سراغ فیلم. فیلم چنان گستاخه و چنان بی‌پرده داره جلو میره که واقعاً شوکتون میکنه. نمیخوام بگم فیلم اونجوری میترسونتتون یا اونجوری اسلشره، ولی دقیقاً میزنه تو عصبتون. یه کاری باهاتون میکنه از هر چی نوجوونه که بیزار بشید. فیلم یه جورایی داره یه انتقادی هم میکنه به طبقه متوسط جامعه بریتانیا و اینکه این بچه‌ها چجوری رشد میکنن، تو کدوم مدرسه، با کدوم امکانات. یه مورد دیگه هم بهتون بگم، واقعا اگر دل دیدن اینجور فیلم ها رو ندارید، سراغش نرید. این سه تا فیلم نمونه‌ای بودن از بهترین فیلم های ژانر اسلشر که داستان خیلی خوبی هم دارن و خیلی خیلی هم موندگارن. پایان بندی این فیلم یکی از نفسگیرترین پایان بندی هایی که شاید تو زندگیتون دیده باشید. برید ببینید و نمیگم لذت نبرید، ولی امیدوارم آزار نبینید. خیلی دوست دارم نظرتون رو بعد از دیدن 1، 2 و یا هر سه تا فیلم بدونم. برام کامنت بذارید و فیلم‌های دیگه رو بهم معرفی کنید تو این ژانر. در آخر مثل همیشه لایک، سابسکرایب و زدن اون زنگوله برای دیدن جدیدترین ویدیو. تا برنامه بعد.